سلام، من ترکم هستم. تو این ویدیو میخوام نحوه آماده سازی ناخن رو قبل از کار با آبرنگ بهتون آموزش بدم و نحوه آماده سازی آبرنگ، همچنین نحوه انتقال آبرنگ به پالت رنگمون، همچنین چند تا طراحی پایه قبل اینکه بخواید طراحی اصلی رو شروع کنید مثل گلبرگ، ساقه، اینها رو بهتون آموزش میدم و کار با قلم و اینکه چه مقدار رنگی شما نیاز دارین برای اینکه کار طراحیتون رو انجام بدیم. برای مثال، برای شروع اول شما به یه بک‌گراند نیاز دارید که روی پالت طراحیتون بزنید. این بک‌گراندمون بیشتر میشه از لاکچل سفید استفاده کرد که شما این لاکچل سفید رو میزنین داخل دستگاه یووی میذاریم به مدت 60 ثانیه میذاریم تا خشک بشه. بعد با کلینزر روش رو تمیز میکنیم، با پد کلینزر روش رو تمیز میکنیم. وقتی که اون نوچی لاکو که گرفتیم تاپ مات میزنیم و تاپ مات رو هم به مدت 60 ثانیه میذاریم توی دستگاه یووی تا خشک بشه. بعد اینکه تمام این کارها مراحل رو انجام دادین، پالت شما آماده است برای طراحی کردن. ممنونم که تو این ویدیو با من همراه بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک و کامنت بذارین و با دیگران به اشتراک بذارین. زمانی که شما میخواید طرحتون رو بکشید، طرحتون رو اجرا کنید روی پالت، نیاز هستش که آبرنگتون رو آماده کنید و بیارید روی پالت رنگتون. من از یه دونه اسپری آب استفاده میکنم. اسپری آبمو روی رنگایی که میخوام اسپری میکنم و بهش زمان میدم تا یه مقداری از اون حالت سفتی در بیاد و همچنان که داریم بهش زمان میدیم پیگمنت های آبرنگمون با آب قاطی میشه و یه پیگمنت قوی تری ما داریم موقع برداشتن آبرنگ از روی این پالت آبرنگمون. وقتی که شما بهش زمان ندین و همین موقعی که اسپری آب رو زدین آبرنگ بردارین، یه آبرنگ خیلی رقیق و خیلی نامطلوبی دارین که ما این رو نمیخوایم. همچنان که بهش تایم بدین وقتی که بهش تایم بدین این پیگمنت ها با آب قاطی میشه و یه ترکیب خیلی خوبی بهمون میده. ما از این ترکیب میتونیم استفاده کنیم برای طراحی. خب اولین آموزشی که ما میخوایم داشته باشیم الان من تایم دادم و رنگ مشکیمو برمیدارم و نحوه کشیدن ساقه رو میخوام بهتون آموزش بدم. اول که نباید قلممون پر از رنگ باشه. این کار باعث میشه که یه ساقه خیلی پهن و جالبی نداشته باشه. مثل اینکه من رنگ زیادی برداشتم، ببینید ساقه خیلی پهن و یه خط خیلی پهنی بهمون میده. وقتی که میخواین از قلم استفاده کنین و یه خط نازک بکشین، باید با زاویه 90 درجه قلمتون رو نگه دارین، زاویه 90 درجه روی پالت نگه میداریم و خیلی آروم و آهسته خطتون رو میکشیم. الان این اون طرحیه که ما میخوایم.
نه این یکی. اگر شما همین خط رو به همین نازکی، به همین ظرافت بخوایم بکشین ولی با حالت زاویه 60 درجه یا 45 درجه، این خط رو بهمون میده که ما بازم اینو نمیخوایم. مقدار آبرنگی هم که از روی پالت رنگتون برمیدارید نباید خیلی زیاد باشه که شوره کنه، نه خیلی کم باشه و با زاویه 90 درجه دستمون رو نسبت به پالت نگه میداریم. خیلی آهسته خطمون رو میکشیم.